فکر میکنم که برای خیلیامون حداقل یک بار این سوال پیش اومده باشه که داستان ایران و سوریه چیه؟ و فکر میکنم این سوال به خصوص از 2011 به بعد برای خیلیامون مطرح شد. یعنی زمانی که کشورهای عربی درگیر انقلاب بودن، رهبرانی سقوط میکردن که بعضیشون هم طرفدار غرب بودن و سقوطشون باعث خوشحالی ایران بود و اسمش هم گذاشته بودم بیداری اسلامی. اما همین مورد بیداری اسلامی در مورد سوریه اصلا صدق نمی کرد. برای سوریه شرایط متفاوت بود. از 2011 به بعد که سوریه درگیر جنگ داخلی شد، ایران خودش چه از نظر مالی چه از نظر نظامی هزینه های بسیار سنگینی میکنه تا با داعش و مخالفان بشار اسد مقابله کنه، تا حکومت اسد حفظ بشه. ولی برای چی؟ آیا سوریه و اسد یک سرمایه گذاری برای ایران بودن و هستن؟ آیا این سرمایه گذاری ارزش این همه هزینه رو داشته؟ یا از طرف سوریه اگه بخوایم نگاه بکنیم، چرا بشار اسد در پاسخ به پیشنهاد صلح اسرائیل و حتی بازپس دادن بلندی‌های جولان در ازای قطع رابطه با ایران رو قبول نمی‌کنه؟ تازه اونم قبل از جنگ سوریه که ایران بخواد مثلا به کمک اسد بیاد. برای فهم بهتر این رابطه مثل همیشه ما پاسخ رو در تاریخ و گذشته جستجو می‌کنیم. یک مختصری از تاریخ و گذشته سوریه و ایران رو بدونیم، فکر می‌کنم که خیلی چیزا برامون روشن بشه، چون این رابطه از 2011 شروع نمیشه، یک قدمت و سابقه بلندتری داره. سوریه هم جزو کشورهایی بود که از زمان جنگ جهانی اول دست فرانسوی ها بود که 1946 اعلام استقلال میکنه. ایران هم از همون ابتدا این استقلال رو به رسمیت میشناسه. اما روابط آنچنانی بین دو کشور وجود نداشت. هر دو کشور درگیر مسائل داخلی خودشون هستن. مثلا سوریه‌ای که از استعمار آزاد شده داره صنعت میهنی خودش رو پایه‌گذاری میکنه، مشغول مقابله با بازمانده‌های استعمار و ایجاد ثبات داخلی و مسائل اجتماعی اقتصادی خودشه. ایران هم از یه طرف دیگه تازه از اشغال متفقین آزاد شده، با تبعات اون، با تبعات قحطی‌های پیش آمده، با مسائل نفت شمال و روسا، نفت جنوب و انگلیسا، مسئله دموکرات‌ها آذربایجان و مسائل دیگر درگیره. هر دو کشور درگیر مسائل داخلی خودشون هستن. بعد مسئله فلسطین مطرح میشه. سازمان ملل یه هیئت تشکیل میده، ایران هم عضو این هیئت هست. مسئله رو بررسی میکنن. راهکار ایران در گروه اقلیت بود، قبول نمیشه و راهکار اکثریت که تشکیل دو کشور عربی و یهودی بود پذیرفته میشه که ما قبلا در این مورد ویدیو ساختیم، یک ویدیو کامل، میتونیم به اون مراجعه بکنین. یک سال بعد 1948 اسرائیل تشکیل میشه. دولت‌های عربی این شرایط رو نمیتونن تحمل بکنن، به اسرائیل حمله میکنن ولی شکست میخورن. سوریه جوان ما که در این زمان فقط 2 سال از استقلالش گذشته و درگیر بازسازی و مسائل داخلی خودشه، قدرت آنچنانی هم نداره، از همون زمان وارد این باطلاق و بحران اعراب اسرائیل میشه و تا 20 سال بعد دائم درگیر بحران‌های داخلی و کودتا بوده. هر کی هم که کودتایی کرد و سر کار اومد با وعده‌های رهایی از بحران و نجات سوریه می اومد، ولی نتیجه مثبتی برای سوریه حاصل نمیشد. از اون طرف ایران سال 1950 یا اسفند 1328 اسرائیل رو به صورت دفاکتو به رسمیت میشناسه و از اینجا خصومت بین جهان عرب که شامل سوریه هم میشه با ایران شروع شد و از اون موقع ایران و اسرائیل هم بیشتر از قبل به هم نزدیک میشن. از طرفی هم ایران زمان جنگ سرد در طرف اردوگاه غرب و سوریه در سمت اردوگاه شرق بود. پس تا اینجا رابطه ایران و سوریه سر 2 مسئله اسرائیل و جنگ سرد دچار کدورت شده. پس به همین خاطره که وقتی سال 1957
لایحه‌ای در ایران تصویب میکنن که بحرین استان 14 ایران باشه، سوریه این اقدام ایران رو محکوم میکنه که بحرین بخشی از سرزمین‌های متعلق به ملت عرب هست. 1961 افسران ارتش سوریه کودتا میکنن. سوریه که با مصر ادغام شده جمهوری متحده عربی رو تشکیل داده دوباره مستقل میشه که با استقبال ایران هم همراه بوده. 2 سال بعد دوباره کودتای 1963 که حزب بعث به قدرت میرسه، یعنی چپگرایان افراطی پان عرب به قدرت میرسن. دوباره روابط دو کشور تیره میشه. اون زمانی که انگلیس‌ها قرار بود جزایر سگانه رو ترک بکنن و ایران هم اونجا نیروی نظامی پیاده کرد، سوریه بازم این اقدام ایران رو محکوم میکنه. یا جدا از این، برخی از رهبران سوریه نسبت به خوزستان ادعاهایی داشتند، یا مواردی مثل همون سیاست خارجه ایران در مورد مسئله جنگ سرد و اسرائیل، همه اینها در کنار هم تیرگی کامل روابط سوریه و ایران رو رقم میزنه. خب یکم بریم جلوتر. جنگ 6 روزه و سوریه در این جنگ شکست میخوره، بلندی‌های جولان رو از دست میده که در نتیجه اون نفوذ جناح مبارز حزب بعث در سیاست گذاری سوریه بیشتر میشه و بعدها حافظ اسدی که وزیر دفاع بود، بعثی هم بود، عضو حزب بعث بود، 1971 رئیس جمهور میشه. اما بعد از اینکه اعراب در جنگ 1973 بازم از اسرائیل شکست خوردن، دیگه مصر راه صلح و مذاکره با اسرائیل رو انتخاب میکنه، در حالی که حافظ اسد گفت ما با اسرائیل مذاکره نمی کنیم. حتی اگر قرار باشه با مذاکرات سرزمین‌های از دست رفته دوباره برگردن، باز هم مذاکره نمی کنیم. مصر که کنار رفت، سوریه توی این باطلاق مبارزه با عرب و یهود تنها مونده بود. از یه طرف هم دو رژیم بعث سوریه و عراق هم با هم مشکلات و تنش‌های زیادی داشتن که حالا من واردش نمیشم و نگهش میدارم برای ویدئویی که اختصاصاً درباره تاریخ سوریه باشه. سوریه منزوی شده از هر طرف تنها راه نجات رو بهبود روابط با ایران میدید. پس دوباره روابط از نو بهبود پیدا میکنه به 2 دلیل. 1. اختلافاتی که سوریه با عراق داره و همچنین ایران هم با عراق داره، و 2. کمک‌های مالی که اون دوران ایران به سوریه انجام داد. و یک دلیل فرعی هم میتونه این باشه که ایران از قطعنامه 316 شورای امنیت حمایت میکنه که اسرائیل رو وادار میکرد 5 افسر سوری رو که در خاک لبنان اسیر شده بودن آزاد کنه. حافظ اسد دیماه 54 یک سفر 4 روزه به تهران داشته که توافقنامه‌های همکاری بین 2 طرف امضا میشه، مثل باز شدن خطوط هوایی تهران دمشق یا بازسازی مرقد حضرت زینب و کمک 10 میلیون تومانی ایران برای همین مسئله بازسازی و یک سری مسائل دیگر. اما شاید دشمنی با عراق ایران و سوریه رو به هم نزدیک کرده باشه، ولی دوستی ایران با اسرائیل همچنان یک مسئله غیر قابل قبول برای سوریه بود. در سالهای پایانی دوران پهلوی سوریه تصمیم میگیره که از مخالفان شاه حمایت کنه و حتی موقعی که آیت الله خمینی به پاریس تبعید شد، حافظ اسد به تمام سفارت‌های سوریه به خصوص در پاریس دستور میده که از هیچ کمکی نسبت به مخالفان شاه دریغ نکنن. بعد از انقلاب بین 2 کشور روابط نزدیک و محکمی شکل گرفت. چرا؟ بالاخره سوریه در حمایت از انقلابیون نقش داشته. به عنوان اولین کشور عربی و 3مین کشوری بود که جمهوری اسلامی رو به رسمیت شناخت. هر 2 دشمنان مشترکی داشتن، یعنی عراق و الانم اسرائیل، و در راستای مقابله با اسرائیل سوریه برای ایران به عنوان خط مقدم مقابله با اسرائیل بود، الان هم هست. در طول جنگ 8 ساله ایران و عراق، سوریه از همون اول جنگ حمله عراق رو محکوم کرد.
سوریه خط لوله نفت عراق به مدیترانه رو قطع کرد که نتیجه اون کاهش صادرات نفت عراق و زیان 17 میلیون دلاری در روز به عراق بود. حافظ اسد از نظر نظامی، تسلیحاتی، اطلاعاتی و سیاسی از ایران حمایت میکرد. به خصوص سیاسی خیلی مهمه، چون دوران جنگ صدام تلاش میکرد جنگ ایران و عراق رو به جنگ اعراب و ایران تبدیل کنه، مثل کاری که ملک حسین پادشاه اردن هم تلاش میکرد انجام بده تا حمایت سایر کشورهای عربی رو هم به دست بیارن. و تو این شرایط موضع‌گیری های سوریه توی کنفرانس های کشورهای عربی بود که نمیذاشت جبهه متحد عربی علیه ایران شکل بگیره. ولی بعد از اینکه جنگ ایران عراق تموم شد، شوروی که حامی سوریه هم بود تجزیه شد، صدام در جنگ خلیج فارس شکست خورد، تدریجاً روابط ایران و سوریه هم به سمت تیرگی رفت. چرا؟ دلیلش رو من از رو متن براتون میخونم. با وسیع تر شدن فعالیت‌های حزب الله و عملیات‌های ضد اسرائیلی، سوریه به 2 دلیل احساس خطر کرد. از یک طرف گروه‌های طرفدار جمهوری اسلامی ایران شدیدترین عملیات‌های نظامی علیه ایران و ایالات متحده را شکل می‌دادند و هدایت می‌کردند، در حالی که سوریه فشارهای کم شدت و غیر تأثیرگذار بر مواضع اسرائیلی ها را میپسندید. از طرف دیگر درخواست تشکیل جمهوری اسلامی در لبنان از سوی عناصر حزب الله با منافع سوریه مغایرت داشت و به همین دلیل با جریان وسیع تحرکات چریکی در جنوب لبنان برخوردهایی صورت گرفت و مسئله خلع سلاح و اخراج نیروهای مقاومت اسلامی و حزب الله آغاز شد، زیرا شکلگیری چنین فرایندی اقتدار منطقه‌ای و تأثیرگذاری سوریه را در مناطق همجوارش کاهش میداد و همین امر نوعی تهدید برای اتحاد طولانی مدت ایران و سوریه محسوب میشد. خلاصه حرف اینه که سوریه با سیاستی که ایران و گروهایی مثل حزب الله در پیش گرفتن مخالفه، چه در مورد مسئله اسرائیل باشه، چه در مسئله تشکیل جمهوری اسلامی در لبنان توسط حزب الله. به چه علت؟ سیاست حافظ اسد بقا به هر قیمت برای حفظ سوریه ضعیف در منطقه ناامن خاورمیانه بود. مذاکره با اسرائیل، اعمال فشار به حزب الله برای توقف عملیات‌های نظامی در جنوب لبنان و تدریجاً تیرگی روابط سوریه و حزب الله و در ادامه اون با ایران، همه از همین سیاست بقا به هر قیمت نشأت میگیره. برهه دیگری که باید در تاریخ روابط ایران و سوریه بخوایم بررسی بکنیم بین سالهای 2000 تا 2011. سال 2000 حافظ اسد فوت میکنه، پسرش بشار جانشینش میشه، اما پسرش سیاست متفاوت‌تری رو انتخاب میکنه. بشاری که در ابتدا گرایش به سمت عربستان داشت، بعد از 11 سپتامبر که مبنای سیاست خارجی آمریکا مبارزه با تروریسم شد، سوریه هم سیاست خودش رو تغییر داد، به خصوص از 2002 بعد از سخنرانی جورج بوش که ایران بخشی از محور شرارت یا به قول خودشون The Axis of Evil شده بود و باز در همون سال بعد از سخنرانی جان بولتن با عنوان Beyond The Axis of Evil سوریه هم در این گروه قرار گرفت، با این ادعا که اینا کشورهای حامی توریسم و تولید کننده سلاح‌های کشتار جمعی هستند. منظورم توریسم نیست، اون یکیه. یا بعد از اشغال عراق و حضور و نفوذ بیشتر آمریکا در خاورمیانه، یا بعد از ترور رفیق حریری نخست وزیر ضد سوریه‌ای لبنان سال 2005 که باعث شد آمریکا به سوریه فشار بیاره که نیروهاش از لبنان خارج بکنه، با این اتهام که پشت این ترور سوریه و حزب الله بوده، و بعد از گذشت 15 سال 2020 دادگاه لاهه اعلام میکنه هیچ مدرکی نسبت به این ادعا هنوز وجود نداره،
یا به خاطر اینکه از همون ابتدا بشار اسد هم مثل ایران روابط خوبی با حزب الله داشت، همه این موارد کنار هم باعث نزدیکی هرچه بیشتر ایران و سوریه به هم شد. سال 2006 یک پیمان نظامی بین ایران و سوریه امضا شد که همکاری‌های نظامی دریایی این دو کشور رو در دریای مدیترانه گسترش میداد، که البته تا 2011 که دولت مبارک پابرجا بود، کشتی‌های ایرانی حق عبور از کانال سوئز رو نداشتن. ولی بعد از سقوط مبارک برای اولین بار بعد از انقلاب 2 ناو جنگی ایرانی به مدیترانه راه پیدا کردن. اما الان میخوام دوباره برگردیم به 2011. اتفاقات 2011 و بهار عربی موازنه قوا در منطقه رو به نفع ایران تغییر داد. در بهار عربی قطعاً وقتی کسی مثل مبارک در مصر ساقط میشه، این خوشحالی ایران رو فراهم میکنه، چون در واقع یک مانع از سر راه برداشته شد. ولی وقتی که همین بهار عربی خطر سقوط رو در سوریه برای بشار اسد ایجاد میکنه، اینجا سقوط بشار اسد سقوط یک متحد استراتژیک است، سقوط یکی از مهمترین حلقه های زنجیر محور مقاومت است، سقوط مسیری هست که ایران رو به مدیترانه میرسونه، سقوط پلی هست که کمک‌های ایران رو به حزب الله میرسونه، سقوط دوستی هست که دشمنی مشترک با اسرائیل داره. پس اگر این دوست سقوط کند، خط مقدم مبارزه با اسرائیل هم از دست میره، خط مقدمی که خیلی دورتر از مرزهای ایرانه ولی میتونه تا مرزهای ایران هم برسه، که این یک تهدید امنیتی برای ایران حساب میشه. از طرفی حزب الله هم ضعیف میشه و در نتیجه موازنه قوا در منطقه به ضرر ایران تغییر پیدا میکنه و اگر این متحد سقوط کنه، به احتمال زیاد جایگزینش هیچ یک از این مواردی که شمردم نخواهد بود. پس ایران وارد این جنگ شد تا هم با داعشی مقابله کنه که برای خود ایران یک تهدید امنیتی بود و هم میخواست که حکومت بشار اسد حفظ بشه. و فقط ایران نبود، روسیه هم میخواست بشار اسد بمونه، حزب الله هم میخواست بمونه. اما اونایی که انقلاب کردن در بهار عربی نمیخواستن بمونه، داعش هم نمیخواست، ترکیه، اسرائیل، آمریکا هم نمیخواستن بمونه، خیلی دیگه هم نمیخواستن. و برخی از اونایی که میخواستن با اونایی که نمیخواستن در 2011 در جنگ داخلی سوریه متناسب با اون منافع و اهدافی که مد نظرشون بود در این جنگ حضور پیدا کردن. حضورهایی که هزینه‌های مالی و نظامی سنگینی هم داشت. ایران هم به نوبه خود این هزینه‌ها رو پرداخت میکرد که این خودش گاهم باعث نارضایتی‌های داخلی میشد. به خصوص زمانی که شرایط اقتصادی مردم رو تحت فشار میذاشت، مسئله سوریه هم بیشتر به چشم مردم میومد. خیلی‌ها میگن امروز بشار اسد حکومتش رو مدیون حمایت‌های ایرانه. البته من توی این ویدیو قرار نیست وارد بحران سوریه و جنگ داخلی بشم که این برای خودش یک بحث مفصل و ویدیو جداگانه‌ای میخواد که حتما من سعی میکنم بعداً با جزئیات بهش بپردازم. و مسئله بعدی هم اهمیت سوریه در بحث ترانزیت نفت و گاز بود. در واقع سوریه به همراه کشورهای محور مقاومت یه پلی میشن برای رسیدن به شرق مدیترانه و از اونجا ارتباط با اروپا، که البته در حال حاضر حتی اگر این ارتباط شکل بگیره هم به خاطر تحریما نمیشه این فروش رو به اروپا انجام داد. این خط لوله گازی که بهش میگن IIS، ایران، عراق، سوریه، یا خط لوله اسلامی، از میدان نفتی گازی پارس جنوبی شروع میشه و از عراق و سوریه میگذره و از دریای مدیترانه به کشورهای اروپایی میرسه. این پروژه‌ای بود که 2011 توی بوشهر امضا میشه و قرار بود 2016 افتتاح بشه که به خاطر جنگ داخلی سوریه متوقف میشه و تا الان هم به خاطر شرایط ناپایدار و ناامنی‌های عراق و سوریه و بحث امنیت هنوز سرنوشت این پروژه مشخص نشده. البته قطر هم اگه بخواد یک خط لوله به اروپا داشته باشه، باز از سوریه باید رد بشه
که همون دوران مطرح شد، ولی بشار اسد با قطر به توافق نرسید که خط لوله عرب اسم داشت و قرار بود گاز از قطر به عربستان، اردن، سوریه، ترکیه و بعد از اون به اروپا برسه. این جایگاه سوریه در بحث ترانزیت انرژی رو نشون میده که جزو مسائلی هست که خیلی در شرایط و تحولات سوریه تأثیر داشته. طبق برآوردهای بانک جهانی 226 میلیارد دلار پول لازمه که سوریه رو بتونن به شرایط قبلی برگردونن. حالا این پول بازسازی از کجا باید تامین بشه؟ کمک‌های بین‌المللی آنچنان خاصی هم که صورت نمیگیره، چون خیلی اصلا با نظام سیاسی حاکم بر سوریه و رژیم اسد و خود اسد اصلا همسو موافق نیستن. اینجا این انزوای ایجاد شده برای سوریه رو ایران فرصتی میبینه که در سوریه برای خودش نفوذ سیاسی و اقتصادی پایدار ایجاد بکنه که البته این نفوذ خیلی هم گرون تموم میشه. شما چی فکر میکنین؟ آیا این نفوذ ارزش این مقدار هزینه رو داشته؟ شما با چه دیدی به این سرمایه گذاری نگاه میکنین؟ موفق؟ ناموفق؟ یا هر چی که در نظرتون هست این پایین بنویسین با هم بخونیم.